بسم الله الرحمن الرحيم لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسرتا. کله چې تاسو ردی کلماتو د قران کریم ترکیبی منطقي کوي نو هغه په داسې نهج او په داسې نمط باندې کوي. لو کان لو اداتی اتصال، لو اداتی اتصال از برای اهمال، لو اداتی اتصال از برای اهمالو. صحیح ده. کان رابطه زمانیه، کان رابطه زمانیه، صحیح شو. او فيه ما محمول به حمل اشتقاق، حمل ترکیبی، حمل هو ذو هو. او کداسی باسی فيه ما مرکب ناقص غیر تکیدی محمول به حمل اشتقاق، حمل ترکیبی، حمل هو ذو هو. آلهة موضوعش مؤخر کلی، موضوعش مؤخر کلی. الا اداتی غیر زمانی، الا اداتی غیر زمانی. لفظ الله متعلق موضوع، لفظ الله متعلق موضوع. موضوع با معمول و رابطه زمانیه قضیه حملیه ثلاثیه محمله، ثلاثیه محمله دی باندې پوه شوي. محمله پسې بیا هغه نورو تاسو وایي بیتیه د خارجیه، بیتیه غیر معدوله، محصوله، موجبه، مقدم. صحیح شو. لفسرتا تالی وسته، بعض لفسرتا محمول به حمل اشتقاق، حمل ترکیبی، حملی هو ذو هو. الف ضمیر بارز موضوع جزئی نزد متحرین و کلی نزد متقدمین. موضوع با معمول قضیه حملیه ثنائیه شخصیه مخصوصه نزد متحرین و محمله نزد متقدمین الى آخره محصله موجبات تالی. مقدم با تالی و عادات اتصال قضیه شرطیه متصله لزومیه محمله موجبه مطلقه صورتا و لفظا موجه رباعیه اصلا و معنا. صحیح شو جی. دا ترکیب وشو. بیا ورته فعل وګورئ. لو كان فيها، لو كان فيهما آلهة إلا الله. لو اداتی اتصال از برای اهمال کان رابطه زمانیه فيهما مرکب ناقص غیر تکیدی محمول به حمل اشتقاق، حمل ترکیبی، حملی هو ذو هو. آلهة موضوعش مؤخر کلی الا اداتی غیر زمانی. لفظ الله متعلق موضوع. صحیح شو. موضوع با معمول و رابطه زمانیه قضیه حملیه ثلاثیه محمله خارجیه بیتیه غیر معدوله محصوله موجبه مقدم. لفظتا تالی وسته، بعض لفظت محمول به حمل اشتقاق، حمل ترکیبی، حملی هو ذو هو. الف ضمیر بارز موضوع جزئی نزد متحرین و کلی نزد متقدمین. موضوع با معمول قضیه حملیه ثنائیه شخصیه مخصوصه نزد متحرین و محمله نزد متقدمین خارجیه بیتیه غیر معدوله محصوله موجبه تالی. مقدم با تالی و عادات اتصال قضیه شرطیه متصله لزومیه شو محمله موجبه مطلقه صورتا و لفظا موجه رباعیه اصلا و معنا. دیگه سشته ایستم بگرشت.